خداوند متعال شما توخ که نزانی من کم توجه کنی چقدر نازز مربال منه شما توخ که خدا حتی اونهایی که ملحد هستن اونهایی که خدا را مان ندارن طرف از ما هم توجه در خدا مگر شما را اینی تر عذاب منو باین طرف ما بیا دمونی قرآن شما توخ که عاشق ہوئے دیگا نا کسی کی عاشق باشد فریاد نزنا دیگا مگا معشوق قرآ دمونی قرآن بسیار جہاں مومین کرنے کے پروردگار علم مگا یا ایوہ الناس ای بندے ما ای انسان ہاں ای رسول اکرم ای نبی ازما انسان ہاں رو بگی گناہ نکو بیا طرف